متوجه نشدی؟ بذار الان درستش میکنم. سلام به کدنویسای سخت‌کوش کنسولر. چرا میخندین؟ اوکی، الان دیگه واقعا درستش میکنم. سلام به کدنویسای سخت‌کوش کنسولر، حالتون چطوره؟ امروز میخوایم در مورد سرعت توی کتابخونه ترتل با هم دیگه صحبت کنیم و ببینیم چطور کار میکنه. پس بزن بریم. خب برای شروع من کتابخونه ترتل رو ایمپورت کردم تا بتونم از ابزار گرافیک ترتل استفاده کنم. بعد از اون از ترتل یک اسکرین گرفتم و اون رو توی دبلیو ذخیره کردم. بعدش توی خط سوم یک ترتل از کتابخونه ترتل گرفتم و اون رو توی لاکی ذخیره کردم تا بتونه برام یک سری اشکال بکشه. حالا میخوام از متد اسپید استفاده کنیم تا بتونیم برای حرکت این لاک پشت سرعت‌های مختلفی داشته باشیم. می‌نویسم lucky.speed. عددهایی که توی متد اسپید میتونم بذارم از 0 تا 10 به من سرعت‌های مختلفی میدن. اینطوریه که اگر 1 بذارم آرومترین مقدار ممکنه، اگر 10 بذارم خیلی سریعه. اما به نظر شما عدد 0 چه سرعتی به من میده؟ اگر فکر میکنید که به ما سرعت خیلی آروم میده بعد بگم که اشتباه میکنید. اگر توی اسپید عدد 0 رو بذاریم و بعد بهش بگیم که برامون حرکت کنه، FT مختصر فوروارده. حالا من میتونم الان بهش بگم که بیا حرکت کن و همونطور که دیدیم مثلا نتیجه رو ندیدیم. پس باید چیکار کنیم؟ توی VS کد حتما باید از این کد استفاده کنم برای خارج شدن از صفحه، یعنی که من میخوام از صفحه خارج بشم نه خود VS کد. پس من اینو دوباره ران میکنم و میبینیم که قبل از اینکه ران کنیم برای ما کشیده، پس سرعت فوق العاده زیادی داره. حالا برای اینکه بهتره سرعت رو متوجه بشیم میخوایم چند تا مربع در تو با هم دیگه بکشیم. خب حتما یادتون هست وقتی که میخوایم یه کارو چند بار تکرار کنیم باید از فور استفاده کنیم. خب همونطور که دیدین اولین سرعتی که لاکیمون گرفت سرعت 0 بود، چون توی رنج ما عدد بین 0 تا 9 رو داریم. خب 0 رو که میذاریم سرعت خیلی بالا داره و بعد از اون میره سراغ عددهای بالاتر از 0 و همینطور آروم و آرومتر میشه. صبر کن ببینم. من به شما گفتم که از عدد 0 شروع میکنه و همینطور آروم و آرومتر میشه. شما هم قبول کردین. نه این اشتباهه. من داشتم فیلم خودم رو نگاه میکردم و متوجه شدم که سودی دادم. وقتی که از رنج استفاده میکنیم خب گفتیم که هر عددی که بذاریم از 0 تا اون عدد رو برای ما تکرار میکنه. خب از 0 شروع میشه که تند ترینه، بعد میشه 1 آروم ترینه، بعد میشه 2 3 همینطور هی دوباره پرسرعت تر میشه. پس اولش پرسرعته، بعد آروم ترینه و همینطوری شروع میکنه به سرعت بالاتر رفتن. حالا ادامه فیلم رو ببینید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و اگر سوالی داشتین از من بپرسین. خدا نگهدار.